سلام دوستان، چطوری؟ حالتون خوبه؟ در این ویدیو یک گیمپلی دیگه با یک گیمپلی دیگه هم هستیم. گیمپلی باتل رویال کال آف دیوتی موبایل که یکی از یارام خیلی نوب بود و اینکه داخلش یک اسکین کاست کابال کشتم. خیلی حال کردم. قبل از اینکه ویدیو رو تماشا کنید بهتون نگه که زنگوله کوچیک رو بزنید و فالوم کنید. ممنون. خب دوستان، بگیم که این چی میشه. بیفتیم سانیتاریوم فارم به عنوان شماره 2 دارم مارک میکنم فارم و بیمارستان. خب انداختن سانیتاریوم جداشیم و بریم که برو که رفتیم. خب هیچ چیز رو زمین نیست به خاطر پینگی که دارم. یعنی فکر کنم همتون تجربه کردین این باگو. SMG داد، اصلا نمیدونم از SMG توی باتل رویال استفاده کنم. خب وست لول 3 بسیار هم عالی. 100 گوله برداریمش. باکس جون نوت کنیم. 117 به به برداریم. اینجوری هم برداریم. با که رفتیم اینمی نیست. او ایکی 47 عشق من. ایکی 47 این نشونش رو بندازیم زمین. خب اینمی همونطور که گفتم اصلا نیست. چرا؟ اسنایپر بود اینجا. M21 اسنایپری که تازه به باتل رویال اومده. خیلی هم خوبه، یعنی سریع میزنه. این صدای گوله داشتم میزنه. بله درست 100 بودم. این 8 تا عروسک بزنی آخه این در باز میشه. بکنم همونطور بدونی یه گوله میزنم. منم گفتم که حتما این کار رو میکنم. یعنی عروسک زدن که باز شد. درست 100 بودم. آپیمان نشم که برداشتم ماشالله. نذاشتم مالک کنیم. اوه هم گرده. این هدفمون رو ننداخته بودیم زمین. چی ننداخته بودیم؟ اوه انیمیو سلام. کجا میری بیا اینجا با هیپای این پدر رو در بیاره. البته بات بود. خب دیگه کجا بریم؟ یه کیل داریم که خیلی بده. حداقل 2 تا بود تو اول بازی خوب میشد. اینجا هم که لوت نداشت. اون از رسیم که بشینیم بریم گوله ها رو برداریم. به نظر من هر گوله ای دیدین، هر تفنگی که میخوایم پیدا کنین رو برداریم. مثل ایکی 47 روس یا هر تفنگ دیگه ای گوله هاشو برداریم جمع کنیم. یه نفر کش شما یسه. اینجا باید اسنایپ شب نما بود که نیست. حالا داریم از این نخه بریم بالا که ببینیم چی هست. کانجل 4 بریم سوار هلیکوپتر بشیم از اینجا بریم. البته برای که لوت هم کردیم. اول بریم انمی هست همه کشتن. شما 1 3 4 هزار تا انمی کشتن. فقط من بودن نیستن مثل انمی. بریم سوار هلیکوپتر شیم. خب کجا بریم ایدیو. من تفنگم رو بردارم.
خب حالا بریم که شماره 1 رو سوار کنیم. البته ببینیم سوار میشه نمیشه. خب برو بیا. خب نمیاد چرا؟ خب نمیخواد. حالا بریم شماره 3 و 4 سوار کنیم. او 4 اومد بذار بیام پایین سوار شه. شماره 4 شماره 3 کجاست؟ بیا سوار برو بیا کردم. خب برو بریم ایدگاه. واو ها نخوردم به درخت. خودم هم در عجبم. هنگ کرده درست شد. حالا یکم هم دوریم از ایدگاه، یعنی اینجوری که خیلی دوریم دیگه. یکم طول میکشه تا برسیم. خب داریم میایم پایین شده. فکر کنم شماره 3 و 4 همین ایدگاه رو مارک کرده بودن که من مارک کردم. همه زدم. برو بریم. ولی فکر کنم یه درگیری خوشگلی باشه. شماره 4 افتاد. شماره 3 هم افتاد. خب ما هم میفتیم. یه همه افتاد. هلیکوپتر پوکید. برداریم ایکی 47. خب او هلیکوپتر یا ابوالفضل. یعنی آدم در این قرار میگیره خیلی بده. در این موقع قرار گرفتن آدم مثل یه سالش خالی میشه، حتی 2 سالش هم میشه. واو گاست کابل یا ابوالفضل یا حسین زدمش. وات وای زدنم یارش زد. گاست مرد. یس کابوی مرد. اینم یارونه 100%. او شماره 3 هم زدن. خب با اسنایپر تا کجایی میزنی داداش؟ اوکی که رفتی. خب یه نفرشون رو زد. یه اسکواد بودن. من هلپ بزنم اینجا. او دارم میزنمش. مرد؟ چی شد؟ وات؟ شما متوجه شدی؟ این زده بود اونو اینجا ورد با اسنایپر زده با این 21. بعد اینکه زده بود شد مثلا معلوم نیست. این که هنوز زنده است. وای زدش. باری کلا خوب بازی میکنه. من یه هلپ بزنم اینجا. یعنی اون گاست کابل کشتم خیلی خودش کردم. یعنی اون اسکینا که ازشون میترسم یکی گاست کابل یک کاپتان وایس. از این خیلی بد میترسم. وا آها برداشت پلاکی شوری سو. مال منو بردار بزن. وای مال شما که 3 شد 2-1. وای مال منم برمی‌داره. اینا با هم دوستن ولی آخه چرا مال منو نزدی؟ وای او نگاه کن پینگم. زگل بستم داره. کجا بیفتم؟ نمیدونم بیفتم فارم، چون فکر کنم ایدگاه بندازه فارم. بیفتم میشه همینه. همون دیدین گفتم ایدگاه بندازه بشه فارم. حسنم سر از منم میرم دو بازی. خدا وکیلی عشق کردم. اون گاست کابوی زدم خیلی خوب. شما 1 کجاستیش؟ آها دیدمش. خب اینم هلیکوپتر هست. هلیکوپتر همون اسکواد گاست کابویه. خب این دیدین گفتم اینو 3 دوستن با هم. چون باکس همون شماره 3 بود فکر کنم. گفت یه لوت کن مارک کرد. داره آرمور میزنین دوستمون. چی داره؟ اسکیپ داره. چند تا آدیناش داره. بگذاریم شماره 1 کجاست اصلا؟ الان فکر کن شماره 1 اصلا. آها ایناش بکنون.
داره میاد پیش شماره 3 و 4 فکر کنم. تا اونجا که من حدس بزنم 16 ثانیه مونده که منم وارد بازی شم. من اومدم به به بیفتم پیش همون جا. من باکس خودم رو لوت کنم دیگه. یکی چوی لفتم بردارم که خیلی از یکی چوی لفتم راضیم. اتچمنت های خوبی دادم. حالا در ویدیو بعدی انشاءالله که اتچمنت های گانامو میذارم. یعنی زونم داره میاد از بد شانسی من یعنی خیلی بد شانسم. خب بیفتیم. ایکیمون از ایلی آن نمیشه برداشته بودم. حالا باکس من کدومه الان؟ یعنی فکر کن او انمیو با کلت بزنیش ولی باته. شو دارم یه گوله تهم کنم اسپری بزنم. من میگم اسپری شماره 3 و 1 رفتم بی معرفت و واسه. خب من خودم رو لوت کنم بریم با هم. چقدر بی معرفتن. من اینا رو با هلیکوپتر بردم. البته 1 و نه 3 این فکر نه هلیکوپتر بود. داشتم شماره 3 نگاه میکردم. شماره 4 رو داشت. هلیکوپتر بود اینجا. سوار هلیکوپترش هم برم. یعنی حتی اگه تو زوم گیر کنن هم نجاتشو نمیدم. منو سوار نکردن. 7 نفر مونده 3 تا کیل. خب بگیم این آپگرید اینجا. این آپگرید هست. از اونم نجات پیدا کردیم خدا رو شکر. خب پیروشیم. جونمونم رفته. یه نجوم بزنیم بعد بگیم آپگرید کنیم. من 2 تا آرمور بزنیم چون زره لول 3 مون پر نیست. خب با که رفتیم اینجا آپگرید کنیم. احساس کردم اینجا یه انمی دیدم ولی دیدین. خب حالا بذار بگیم اول اینو لوت کنیم بعد بگیم آپگرید کنیم چون ممکنه مثلا یه نفر دیگه بیاد ما جون نداریم به خودمون بزنیم. چون حتی اگه باتم باشه جون داره 100%. خب آرمور رو جوناشو و گلوله هاشو برداریم. تیراشو برداریم. خب بریم سوار هلیکوپتر شیم و از اینجا بریم دیگه. چون زون بیاد دیگه میمونیم. بریم این بالا. خب یکم سخته واسه این از پاور نینجا استفاده میکنیم. هلیکوپتر دیدم این هلیکوپتر رو. سوارشیم. بریم ایجگاه به لانچ بیس هست. البته یک چون خطرناکه آدم کم مونده یعنی من بمیرم خیلی اوضاع خراب میشه. پس یه همون اینا رو هم سوار کنیم با اینکه من سوار نکردم. شماره 1 باز انمی کشت. خب ایجگاه اینه یمون رو راستی برداریم از ایجگاه. 2 تا آدرینالین مونده بود خدا رو شکر. یعنی محتاج آدرینالین بودم یعنی بزنم. چهار تا کیل خیلی واقعا خیلی بده. 4 تا کیل وقتی که انمی ها دارن تمام میشن. خب ببین کسی هست با اسنایپ بومبیمون نگاه کنیم. یه نفر رو کشتن. شماره 3 کشت خودشم. خب کسی نبود.
بریم سوار هلیکوپتر شیم بریم همین ایدیاب لانچ بیس. یه نم انداختن، حالا بریم اون یکی. خب سوار شیم، سوار هلیکوپتر. بیاین دوستان، بیاین سوار شیم که بریم. سوار شیم. یک رفت خودش. کدام از اول با من دشمنی داشت. او انیمی هست، البته باته. فایه بزنیمش. 5 کیل خوبه. واو، این از شماره 4 خوشم اومد. هلیکوپتر رو بود پایین، خودشم گذاشت من بمونم. شماره 1 رو ولش کن. شماره 1 رو هر چقدر گوله بزنی نمیاری. خب من بیادشیم. هلیکوپتر تراکیت کنم صداش اومد. زیگه نوسته. بله اسنایپ شبنما حرارتی. اسنایپ حرارتی برداریم چون به درد میخوره. حالا این پرک من میگم کن بندازیم به 1.47 یه نم آدرینالین بزنیم. خب میگم بریم جلو. تو این صحرا کسی نیست چرا بزنیمش. یه نم نارنجک بندازیم. با اسنایپ یه نفر رو زد. شماره 3 که اسمش معلوم نیست چیه. من با اسنایپ حرارتیمون نگاه کنیم میبینیم کسی هست نیست. خب کسی نبود. بیکیمون رو برداریم بریم پیش به سوی جنگ. خب پرواز کنیم یکم بگردیم اونها رو. کسی نیست چرا. بریم تو این من میگم آسیاب بادی. بریم تو این آسیاب بادی دیگه. بریم بالاش دیگه چون انمی کم شده و دیگه راش دادن خطرناکه. البته بذار ایدیو رو لوت کنیم بعد. خب برو بریم. اینجا رو بنداز نامسا. بله بالاخره انداخت. او یه انمی فکر کنم کمپ کرده اینجا. نه باته. فکر کنم بات بود. حالا که نمیدونم اسکیت هم بر نداشته بود. اسکیت رو برداریم بگیریم بالا. 6 تا کیل خوبه، بد نیست. او یه نفر مونده که بریم بکشیمشون. که فکر کنم شما یک پیداش کرده. از دیدمش از اینجا گوله بزنمش. بله بردیم. یس همینه. نایس. خب یه وین گرفتیم. اول شدیم از 25 تا تیم 4 نفره.